سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون هر جا که هستید خوب و عالی باشه. ما امروز اومدیم به بازار روز نوشهر، اصلی ترین بازار شهر نوشهر تو استان مازندران که یکی از شهرهای شمالی ایرانه. میخوایم بریم با هم دیگه حال و هوای این بازار زیبا رو ببینیم. الان که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم ساعت تقریبا 12:30 ظهره. این قسمتی که الان ما داریم واردش میشیم بازار میوه تره بار هستش. ما بعد اینجا به بازار ماهی فروش ها میریم و اونجا رو هم بهتون نشون میدیم. قیمت ها رو هم بهتون بگم. سیر تازه نوشته دیگه کیلویی 20,000 تومان. آووکادو خلا، آووکادو، سلطان آووکادوی ایران، سلطان آووکادو. اینجا هم قسمت زیتون و ترشیجات. زیتون 80,000 تومان داره، 100,000 تومان هم داره. آقا بودو زیتونایی داره 160 170. بریم قیمت برنج هم ببینیم با هم دیگه. برنج دمسیای گیلان کیلویی 135,000 تومانه. برنج هاشمی عطری هم کیلویی 125,000 تومانه. برنج صدری اعلا هم 140,000 تومانه که به دلار میشه تقریبا نزدیک به $3. حتما دوستای عزیزم تو قسمت کامنت ها به ما بگید که توی شهرتون یا کشوری که زندگی میکنید قیمت 1 کیلو برنج اعلا حدود چقدر میشه. کلا همیشه نمیدونم شما مثل من هستید یا نه، آدم تو همچین بازاری قدم میزنه، میاد تو همچین بازاری انگار روحش جلا پیدا میکنه، انگار روحیش عوض میشه. انقدر که این میوه ها رنگ و بوی خوبی دارن که آدم میگم من خیلی روحیم عوض میشه وقتی تو این بازارا میام. نمیدونم شما هم مثل من هستین یا نه.
از اینجا بریم وارد بازار ماهی فروشا بشیم. تو این بازار میتونید انواع اقسام ماهی ها رو بگیرید، مثل ماهی سفید که یکی از ماهی های خوشخوراک و خیلی معروف شمال ایرانه، مثل ماهی اوزونبرون، ماهی آزاد، ماهی کپال و قزلالا. من قیمت ها رو که حالا قبلا اینجا اومدم سوال کردم، ماهی اوزونبرون کیلویی 600,000 تومنه که میشه حدود $12 و ماهی سفید هم تقریبا از کیلویی 250 تومن داشت تا کیلویی 350,000 تومن که میشه حدود 5 تا $7. حالا من قیمت رو به دلار میگم که مخاطب خارجیمون هم تقریبا بدونن که چقدر میشه. آقا ماهی سفید، ماهی کپال، آقا سفیده درست، ماهی دریا. اینجا ورودی اصلی بازار نوشهره. ما اول گفتیم که از قسمت شلوغش براتون ویدیو بگیریم که جذابتر باشه و بعدش بیایم اینجا رو بهتون نشون بدیم که اینجا این راسته تقریبا میتونم بگم که هم لباس فروشی هم طلا جواهر فروشیه.
اینجا هم یه بازار کوچیک و محلی میوه هستش که خیلی کوچیک و جمع و جوره. بریم اینجا هم بهتون نشون بدم که دیگه جایی نمونده باشه که ندیده باشید. حالا قرآن میگه اشتباه پوشیدی، لباس ها رو اشتباه پوشیدی. آفرین. راست چی اون در پوشیدی. اونجا ما پرتقال داریم. یه چیزی نه. الان میام رو بهنار میگیرم باز کن گفتم فردا اومده گیر گفتم من ترسم گیر نمیاد دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که مثل همیشه این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که اما حمایت میکنید. ببخشید اگه تا الان کامنتی دادید ما جواب ندادیم، بذارید روی حساب مشغله کاری و اینکه نرسیدیم بهتون جواب بدیم، ولی حتما بهتون جواب میدیم. امیدواریم که دیدن این ویدیو هم لذت برده باشین. حتما نظرتون رو به ما راجع به این ویدیو تو قسمت کامنت ها بدید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم هر جا که هستید باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.